قبل از شروع بریم یک هایلایت با لگ ببینیم. اینجا کیمیانی رو ما کردیم، تیم پشمک رفتیم بالا. اینم چی شد بابا؟ اینم نمیدونم چه بدبختی بود که مرد. ما اینجا با لگ مجبور شدیم براش خط بگیریم و تسلیت به من عرض میکنیم. برو بابا خودت تسلیتت کنم. اینجا هم پشمای این بات رو ریختیم، نفهمیدم کجا خورد. پشمای این بات هم ریختیم، بکش هم برداشتیم. به پینگمون لگمون رفت و پینگمون اومد پایین، لگمون رفت. اسرائیل اومد جونمون رو بگیره، جونشو گرفتیم که دفعه دیگه واسه ما جون نگیره. خیلی خوب اینجا هم اینو زدیم. آقا بگذار لگ نمیزد. خیلی خوب وارد لنگویجتون میشین، زبانشون میکنید ترکیه، میزنید اوکی و اجمال پسوردتون رو میزنید و وارد بازی میشید. خیلی خوب اینجا اولین چیز این هارلی لامصب رو براتون میاره، میذارید انیمیشنش تموم شه، میرید دیگه وارد گردونه میشین مستقیم. خیلی خوب اینجا میذارید انیمیشن گانش تموم بشه کامل طبق چیزایی که به من گفتن. انیمیشن این پدر تموم شد، میذارید روی این اسکینش یکم با انگشتای زیباتون میچرخونش. خوب میچرخونید، یکم که نه خوب بله چرخونش. آقا بعدش که چرخوندید نگاه کن من چقدر میچرخونم دیگه. بذار اول DLQ و ایناشون دانلود شه. من میزنم دانلود شه. خیلی خوب میزنم اینجا خوب تون این کارا رو بکنید یادتون نه. خیلی خوب اینجا میزنید روی DLQ به نوبت چیزایی که میگم. بعد میزنید روی این اسپریش، بعد اول روی انیمیشنش کامل تمام شد، بعد باز بزنید روی گان. خیلی خوب گانش هم باز یکم با انگشتتون میچرخونید. خوب کشم میده روی دنس. آقا این دنسش واقعا خیلی خفنه دیگه. بین این چیزی چرت و پرت دنسش همش خدا وکیلی بهتره به غیر از اسکین و گان. دنسش خدا. خیلی خوب آقا میذارید دنسش هم کامل بره. خوب که کامل باز میزنید روی اسکین، روی گان، اسکین گان، اسکین گان دنس. آقا بزنید روی گان، اسکین گان دنس، گان اسکین گان دنس، یعنی گان اصلی باشه اون دوتا فرعی. منظور من اینه. حالا خب میزنید اینا روشون خوب میزنید که دیگه دستاتون رو بعد برید چرب کنید. پومادش بزنید که البته دیگه خسته نه. چی گفتن؟ خود من نمیدونم بهش. خیلی خب آقا چنل ما رو ساب کنید اگر از این باگ خوشتون اومد. البته هنوز امتحانش نکردیم ببینیم که به ما چی میده. آقا حتما چنل رو ساب کن، این ویدیو هم لایک کن که قرار کلی خوری کشی بزن. خیلی خب باز میزنیم یه بار دیگه درس زیبا شده. اصلا به قیافه حالی نمیخواد جور آدمی باشه. این بچه لاک که دارید فیلم رو نگاه میکنید بچه لاک بابا. خیلی خب میذارید باز دیگه میرید وارد ستینگشتون میشین. اینترنت هم نمیذار. خیلی خب لنگویج رو میزنید. حالا اینجا من بلد نبودم. خیلی خب باز میزنید روی انگلیش، یعنی زبانتون میکنید انگلیسی. خیلی خب انگلیسیش که کردید وارد این پخش میشید و این انیمیشن رو براتون میاره. مستقیما باز میزنید روی بال، یعنی وارد گردونه شید. خیلی خب طبق گفته‌های من روی اسکین میزنید میچرخونید این انگشت ماهتون رو. بعدش خوب یعنی خوب بچرخونید، بعد بزنید روی گام، بزنید انیمیشنش رو کاملا بره. انیمیشن رو که کاملا رفت خدای گانش حق میزدید دنس رو بره. دنسش هم واقعا دنس خوبیه، من خیلی دوستش دارم. آقا میذارید دنسش رو بره کامل. اینم دنسش واقعا دنسش خیلی دنس خفنه، من خیلی دوست دارم دنس رو بگیرم. آقا میذارید دنسش رو که کامل رفت باز میذارید روی اسکین گان، اسکین دنس، اسکین گان، اسکین دنس. اینقدر میزنید که دستاتون از کار بیفته که البته نه تا اونجایی که نتونید ساب کنید ها، یعنی جوری بکنید که با ساب کردن و لایک کردن دیگه انگشتاتون از کار بیفته. بخمه زیبا دهنم سرویس. الان چیزایی که خیلی هاتون تو کامنت ها میگین. البته الان من چیزی نیستم، رشد نکردم، ولی به زودی میکنم و این ویدیو رو میبینید و میگید. خیلی خب آقا اینجا که زدید یعنی میبینید من چقدر زدم، میذارید دنسش کامل بره. حالا اینم دنسش کاملا بره، یعنی کلا این گردون خیلی دنگ و فنگ داره، مگر نه بار اولیش فری هست. به خیلی اسکین و گانو نمیده، یعنی اسکین و گانش بگم از 1000 نفر به 2-3 نفر بده اینجوره. حالا خب آقا میذارید اینا رو خوب کامل بره.
یعنی اسکین و کن اسکین دنس. گوشیمون هم این ور بر میشه لامصب. بفهم اگه گذاشت ما زندگیمونو کنیم. آقا باز وارد ستینگتون میشیم، وارد لنگویج میشید. این بار زبونشون میزنید روی ردیف دومی وسطیش. پوکوموکو نمیدونم چی بود اسمش، حالا هر اسم عجوبه داشت ولش کنید. آقا باز وارد بازی میشید و این انیمیشن رو براتون میاره. باز نمس که نبود زایه شد. حالا خودتون وارد گردونه میشید و باز روی اسکین میچرخونید، روی گان میذارید میچرخونید. این چه صدایی بود در اومد؟ خب روی گان میذارید میچرخونید. بچرخ، آفرین پسر نازم، بچرخ میچرخونید که آقا دیگه اینجا بعد میزنید روی دنس که دنسش هم کامل بره. به کلان حوصلتون سر میره بچه، چیکار کنم؟ تقصیر من نیست به خدا، باگ لامصبه. به کلیو من دیدم چوب بیسبال رو داد، به فلیان این چی بود؟ کالین کاردشو داد. حالا ببینیم به ما چی میده. باز همین میزنید اسکین گان اسکین دنس، اسکین گان اسکین دنس که دستاتون جوری از کار بیفته که بتونید دیگه لایک و ساب کنید دیگه، یعنی کامل از کار نیفته، یکم بیفته. آقا میذارید خوب اینو میزنید، کلا خیلی چیز خفنیه. خب آقا اینجا من زدم لف که دنسشو بره، یعنی میذارید دنسشو که داره میره وسطای دنس سی پی رو میدید. یا خدا اسکین یا گانو بده لامصب، دنسو دو دمت گرم. اکتیویژن ماچ پس کلت، دمت گرم واقعا. خیلی خب بچه، امیدوارم از این ویدیو لذت کافی رو برده باشید. حتما ساب کن تا ویدیو بعدی.